هل من ناصر از تو لبیک از من، هل من ناصر از تو لبیک از من. مثل طوفان زد به قلب دشمن، ابن الحسن ابن الحسن. داره میکشونه سمت تو منو، شوق لبی میشنوم صدای بابام حسنو، شوق لبی. فاطمه سینه زنو کرب و بلا گریه کن، روزه داره میرسه به الشمر و جالسون، به الشمر و جالسون. وای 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 خیمه ها غرق آه و زاریه، رسیده وقت علمداریه. ابن الحسن ابن الحسن. نکنه دیر برسم به قتلگاه، موندی بی پناه. داره بی سوار سمت خیمگاه میره ذوالجناح. من که نمردم هنوز، رقیه گریه نکن، روزه داره میرسه